ईरानी अफवाज ने मुल्की फ़ज़ाई हुदूद में दुश्मन के 4 तैयारे तबाह करने का दावा कर दिया। तर्जुमान ख़ातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स ने कहा है कि गुज़िश्ता रात से अब तक दुश्मन के 4 तैयारों को इंटरसेप्ट करके तबाह कर दिया गया है। مدافعان آسمان ایران در ارتش جمهوری اسلامی ایران و سپاه پاسداران انقلاب اسلامی از شب گذشته 4 فروند هواگرد متخاصم دشمنان را در آسمان کشورمان رهگیری و منهدم کردند. پالایشگاه حیفا و اشدود از بزرگترین بخش‌های پالایش نفت رژیم صهیونیستی به همراه گستره‌ای از اهداف امنیتی و مراکز پشتیبانی نظامی رژیم صهیونی در این منطقه در موج 65م عملیات وعده صادق 4 مورد اصابت موشک‌های نقطه زن قرار گرفت. در این موج که با رمز مبارک یا ابا عبدالله الحسین علیه السلام و در تقدیم به شهدای مظلوم هوافضای سپاه اجرا شد، سامانه نصرالله برای نخستین بار به کارگیری شد. همچنین موشک‌های میانبرد قیام و ذوالفقار اهداف و منافع آمریکا در پایگاه الخرج، محل اصلی پشتیبانی سوخت جنگنده‌های F-16 و F-35 و آواز ईरानी अफवाज ने मुल्की फ़ज़ाई हुदूद में दुश्मन के 4 तैयारे तबाह करने का दावा कर दिया। तर्जुमान ख़ातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स ने कहा है कि गुज़िश्ता रात से अब तक दुश्मन के 4 तैयारों को इंटरसेप्ट करके तबाह कर दिया गया है। مدافعان آسمان ایران در ارتش جمهوری اسلامی ایران و سپاه پاسداران انقلاب اسلامی از شب گذشته 4 فروند هواگرد متخاصم دشمنان را در آسمان کشورمان رهگیری و منهدم کردند. پالایشگاه حیفا و اشدود از بزرگترین بخش‌های پالایش نفت رژیم صهیونیستی به همراه گستره‌ای از اهداف امنیتی و مراکز پشتیبانی نظامی رژیم صهیونی در این منطقه در موج 65م عملیات وعده صادق 4 مورد اصابت موشک‌های نقطه زن قرار گرفت. در این موج که با رمز مبارک یا ابا عبدالله الحسین علیه السلام و در تقدیم به شهدای مظلوم هوافضای سپاه اجرا شد، سامانه نصرالله برای نخستین بار به کارگیری شد. همچنین موشک‌های میانبرد قیام و ذوالفقار اهداف و منافع آمریکا در پایگاه الخرج، محل اصلی پشتیبانی سوخت جنگنده‌های F-16 و F-35 و آواز